توی این ارتفاع پکن آروم و گسترده زیر پای ما دیده میشه. شهری که با قرنها تاریخ امروز در قالب یکی از بزرگترین کلانشهرهای جهان نفس میکشه. پایتخت جمهوری خلق چین فقط یه شهر نیست، مرکز سیاسی، فرهنگی و تصمیم سازی کشوری با بیش از 1 میلیارد جمعیت. شهری که گذشته امپراتوری و آینده مدرن کنار هم شکل گرفتن. از این بالا مرز مشخصی میان شهر و حاشیه دیده نمیشه. پکن آروم آروم تو دشت‌های اطرافش امتداد پیدا کرده. بزرگراه‌ها، مناطق مسکونی و فضاهای صنعتی مثل رگ‌های منظم تو دل زمین جریان دارن. اینجا شهریه با بیش از 3000 سال قدمت، شهری که روزگاری با دیوارها و دروازه‌ها شناخته میشد و امروز با برج‌ها، فرودگاه‌ها و زیرساخت‌های عظیم. پکن میزبان نمادهایی است که نامشون تو تاریخ جهان ثبت شده است، از شهر ممنوعه و میدون تیانانمن تا معابد باستانی و دیوار بزرگ چین که در نزدیکی این سرزمین امتداد داره. اما در کنار این گذشته سنگین، پکن یکی از پیشرفته‌ترین شهرهای آسیاست. قطب فناوری، حمل و نقل، آموزش و سیاست در چین مدرن. اون چه که از ارتفاع دیده میشه فقط ساختمان‌ها نیستن، نظم، مقیاس و برنامه‌ریزی شهریه که با دقت ساخته شده. شهری که هر روز میلیون‌ها نفر رو تو خودش جابجا میکنه و همچنان در حال رشده. و حالا در این لحظه آروم آروم به این شهر نزدیک میشیم، شهری که گذشته و آیندهش در همین گستره وسیع زیر پای ما به هم میرسن. از این زاویه فرودگاه پکن مثل شهر مستقل دیده میشه، شبکه‌ای گسترده از باندها، ترمینال‌ها و مسیرهایی که هر روز میلیون‌ها سفر رو ممکن میکنن. اینجا فرودگاه بین‌المللی پکن کپیتال هستش، یکی از قدیمی‌ترین و مهمترین دروازه‌های هوایی چین و جهان. ریشه‌های این فرودگاه به دهه 50 میلادی برمیگرده، زمانی که چین تازه وارد دوره جدیدی از ارتباطات هوایی شده بود. در ابتدا این فرودگاه ابعادی محدود داشت و بیشتر پاسخگوی پروازهای داخلی و منطقه‌ای بود، اما با رشد سریع پکن و تبدیل شدنش به پایتخت جهانی، فرودگاه هم مجبور به گسترش شد. ترمینال‌های جدید، باندهای طولانی‌تر و زیرساخت‌هایی که به تدریج این مجموعه رو به یکی از شلوغ‌ترین فرودگاه‌های دنیا تبدیل کرد. نقطه عطف اصلی اوایل قرن 21 بود، زمانی که ترمینال عظیم شماره 3 ساخته شد. ترمینالی که سالها عنوان یکی از بزرگترین ساختمان‌های فرودگاهی جهان رو تو اختیار خودش داشت و نمادی از ورود چین به دوران جدید هوانوردی شد. از این بالا نظم دقیق باندها و مسیرهای تاکسی‌وی به خوبی دیده میشن. طراحی که برای حجم بالای پروازها و مدیریت همزمان ده‌ها هواپیما در هر ساعت شکل گرفته. فرودگاه پکن کپیتال سالها شریان اصلی ارتباط چین با جهان بوده، میزبان رویدادهای جهانی، سفرهای دیپلماتیک و میلیون‌ها مسافر بین‌المللی و داخلی. با افتتاح فرودگاه جدید داکسینگ در جنوب پکن، بخشی از فشار ترافیکی کاهش پیدا کرد تو این فرودگاه، اما این فرودگاه همچنان جایگاه استراتژیک خودش رو حفظ کرده، به خصوص برای پروازهای بین‌المللی و خطوط هوایی بزرگ. اونچه که امروز ما می‌بینیم نتیجه دهه‌ها توسعه، برنامه‌ریزی و تطبیق با رشد شتابان یک کشور. فرودگاهی که از یک باند ساده به یکی از مهمترین مراکز هوایی آسیا تبدیل شد. این مجموعه عظیم زیر پای ماست، دروازه‌ای که سال‌هاست ورود و خروج پکن از همینجا رقم می‌خوره. و حالا دارید هواپیماهای شرکت هواپیمایی ایر چاینا رو می‌بینید که شرکت هواپیمایی ملی چین هستش، یکی از قدیمی‌ترین و معتبرترین خطوط هواپیمایی این کشوره که نقش مهمی در اتصال پکن به مسیرهای بین‌المللی داره. این شرکت با ناوگانی مدرن و شبکه‌ای گسترده سال‌هاست که فرودگاه پکن کپیتال رو به عنوان پایگاه اصلی خودش انتخاب کرده و برای ما این فرود فقط پایان پرواز نیست، آغاز ورود به شهریه که حالا قدم به قدم روبروی ما قرار گرفته. ما در حین پرواز اجسام داخل آن جابجا شده باشد. امیدواریم که از این پرواز لذت برده باشید. از طرف هواپیمایی ماهان اقامت خوشی را برایتان آرزومندیم. به امید دیدار در پروازهای آینده هواپیمایی ماهان. متشکرم. خدا نگهدار. Ladies and gentlemen, for your comfort and safety, please remain seated until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt signs are switched off. Please open the overhead bins with caution, as luggage might have shifted around during the flight. As our guests, we hope you enjoyed yourself as much as we enjoyed having you on board, and hope to see you in the early future on another Mahan Air flight. We know you had a choice, and we thank you for choosing Mahan Air. در کنار باندها برج مراقبت جدید فرودگاه پکن دیده میشه، نمادی از نسل تازه مدیریت ترافیک هوایی توی این مجموعه عظیم. فرودگاه پکن کپیتال 2 تا برج مراقبت داره، برج قدیمی که سالها هدایت پروازها رو به عهده داشت و این برج جدید که برای پاسخگویی به حجم بالای پروازها ساخته شده. این سازه مدرن با تجهیزات پیشرفته ناوبری و کنترل پرواز. خانم آقایان، به فرودگاه بیجینگ خوش آمدید. دمای هوا 10 درجه زیر صفر.
متشکرم. خدا نگهدار. Ladies and gentlemen, welcome to Beijing Airport. امکانات مدیریت همزمان 10 نشست و برخاست رو فراهم میکنه. از اینجا تمام حرکت‌های روی باند، رمپ و تاکسیوی ها با دقت و هماهنگی کامل زیر نظر گرفته میشه. برجی که نه فقط یه ساختمان بلکه قلب تپنده نظم هوایی فرودگاه پکنه. اون برج قبلی رو که دیدید، حالا این برج در واقع برج قدیمی تر و برج اول این فرودگاه هستش. سالها این برج قدیمی بود که هدایت آسمون پکن رو به عهده داشته. اولین برج مراقبت فرودگاه پکن کپیتال تو دورانی ساخته شده که حجم پروازها بسیار محدودتر از امروز بوده، اما همون زمان نقش حیاتی تو توسعه هوانوردی چین ایفا می‌کرده. از این برج نسل‌های مختلفی از کنترلرها سطح‌ها نشست و برخاست رو مدیریت می‌کردن. در دورانی که فناوری ساده‌تر بود و بسیاری از فرآیندها با تکیه بر تجربه و دقت انسانی انجام می‌شده. این برج شاهد رشد تدریجی فرودگاه بوده، از سال‌هایی که با چند پرواز در روز تا تبدیل شدن پکن به یکی از شلوغ‌ترین مرکز هوایی آسیا تبدیل شد. امروز با وجود برج جدید و پیشرفته، این سازه قدیمی همچنان بخشی از هویت فرودگاه، یادگاری از مسیری که هوانوردی چین برای رسیدن به امروز طی کرده. در کنار ایر چاینا، هاینان ایرلاینز یکی از نام‌های شناخته شده تو فرودگاه پکن. این شرکت هواپیمایی که در دهه 90 میلادی تأسیس شده، به سرعت به یکی از بزرگترین و با کیفیت‌ترین ایرلاین‌های خصوصی چین تبدیل شده. هاینان ایرلاینز به خاطر سطح خدمات، ناوگان مدرن و استانداردهای بین‌المللی بارها در رده‌بندی‌های جهانی مورد توجه قرار گرفته. فرودگاه پکن کپیتال یکی از پایگاه‌های عملیاتی مهم این شرکت به شمار میره، جایی که پروازهای داخلی پرتردد و مسیرهای بین‌المللی متعددی از اینجا انجام میشه. هاینان ایرلاینز نقش مهمی در اتصال پکن به شهرهای اصلی چین و همچنین مقاصد آسیایی، اروپایی و آمریکای شمالی داره. حضور این شرکت در فرودگاه پکن بخشی از رقابت پویایی صنعت هوانوردی چین رو نشون میده، جایی که کیفیت خدمات در کنار مقیاس بزرگ عملیات معنا پیدا میکنه. همینطور که داری تیکاف 2 تا هواپیما رو پشت سر هم از فرودگاه بیجینگ کپیتال میبینید. خیلی ممنونم ازتون که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. امیدوارم که همیشه تو همه عرصه‌های زندگیتون موفق باشید. من علیرضا اخلاقی در زمینه گردشگری و هوانوردی ویدیو میسازم. ممنونم که با لایک و سابسکرایب هاتون من رو حمایت بکنید. به امید موفقیتتون. خدا نگهدار.